تاجیکستانم مکان و منزلم، از شکفتنهای تو من قائلم. فخر دارم من ز نامت ای وطن، هستی تو شاد افزای دلم. رشت و ختلان و بدخشان را نگر، در نظر وخش و زرفشان جلوگر. هفت اقلیمت بود هفت دادرام، هم حصار و سوخت در پیش نظر. کشورم پیوسته در اوج و برار، می شود آباد و صاحب اقتدار. خلق تاجیک از شکوه کشورش، هر کجای می نماید افتخار. نارکت روشن بکرد چندین مکان، سنگ توده ها بشد نورش عیان. از رواج راغنت آیم به شوق، این بود باعث به فخر تاجیکان. می سزد فخر نمایان تاجیکان، راه ها آباد گشتن این زمان. نقب استقلال شده این چنین، بازگشت نقب نوی شهریستان. نقب شده از جنوب و از شمال، بحر مایان راه راستی بیملال. شکر استقلال و وحدت کرده و جشنهایت میگیریم استقبال. خلق تاجیک فخر نما از سرورت، از رواج و پیشرفتی کشورت. از زمان دولت سامانیان، تا به این دم کس ندید این شهرتت. گشت مشهور تاجیکستان در جهان، نام نیکی تاجیکان وردی زبان. رحمت الله شعر خود ایجاد کرد، تاجیکستان دائما است جاویدان. رحمت الله نعمتو آموزگار مکتب تحصیلات میانه عمومی رقم 40 دهی ارمتن ناحیه عینی.